بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید با برنامه حقوق زن در اسلام در خدمتتان میباشم. مسائلی که مرتبط به گواهی در دین مبین اسلام یک سری مسائلی و مطالبی و عناوینی بسیار مهم که در قرآن کریم و سنت پاک نبوی ذکر شدند و عنوان شد بر این که بحث شهادت در اسلام یک بحث بسیار مهمی است و اینجاست که الله ذوالجلال در قرآن کریم در مورد یک سری قضایای مختلفی، در مورد مسائل مختلفی گواهی دادند. یعنی به همان گونه که الله ذوالجلال در مورد گواهی بندگان خودش ارشاد و راهنمایی فرموده و در نهایت مبحث گواهی در مورد قضایای مختلفی به طور روشن و واضح در شریعت اسلامی بیان شده است که در چه قضایایی بایستی در اونجا گواهی باشند، در چه قضایایی که یک گواه مطرح است، در چه قضایایی که دو گواه مطرحند و در چه قضایایی بیشتر از این. و باز هم شریعت اسلامی روشن نموده که در چه قضایایی که فقط گواهی مرد پذیرفته می شود و در چه مواردی فقط گواهی زن پذیرفته می شود و در چه مواردی هم گواهی مرد 2 برابر زن می باشند و از این قبیل مسائل. پس به همان گونه که بحث گواهی در دین مبین اسلام به طور روشن و بدون کمترین اغماض و بدون کمترین شک و شبهه‌ای بیان شده، به همان گونه هم الله ذوالجلال قبل از اون بحث گواهی در قرآن کریم مطرح فرموده. خود الله ذوالجلال در مورد خودش گواهی میدهد که من تک و تنها هستم فقط منو پرستش کنید. توجه بفرمایید، در نشست‌های گذشته به این آیات اشاراتی داشتیم و بر این که عنوان شد که الله ذوالجلال در مورد خودش گواهی میدهد. میفرمایند که شهد الله انه لا اله الا هو، شهد الله انه لا اله الا هو. گواهی میدهد خود الله باری تعالی در مورد ذات خودش بر این که او تنهاست، یعنی این که تنها الله ذوالجلال است که مستحق پرستش می باشد و بر این که این تنها الله ذوالجلال است که فقط و فقط بایستی تک و تنها او را پرستش نمود و برای او شریکی قائل نشویم. خود الله ذوالجلال در مورد خودش گواهی میدهد، خودش برای بندگانش معرفی میفرمایند و این پیغامی است برای بندگان که مبادا در کنار این ذات باری تعالی، این واحد احد، کسی دیگری از انسان باشد، نبات باشد، جماد باشد، هر کسی که باشد، نبایستی در کنار الله واحد عز و جل الهی قرار داد. لا اله الا الله، نیست معبودی به حق جز الله ذوالجلال. این ندایی است و پیغامی است که سرور بشریت علیه الصلاة والسلام در اولین گام بعثتش شعارش این بوده، به این مکلف شده بود
که برای بشریت این را بگوید، برای بشریت این را عنوان کند: لا اله الا الله، نیست معبودی به حق جز الله. چرا که در سرزمین مکه اون زمان آلهه مختلفی، خدایان متعددی بودند. مشرکین قریش برای خودشان یک سری خدایانی قرار دادند، بت‌های مختلفی برای خود قرار دادند و آنها را پرستش و تعظیم می کردند. اینجاست که الله ذوالجلال از روی رحمت به بندگان خودش و لطف و کرمش به بندگان، پیغمبر بزرگوار اسلام علیه السلام برای راهنمایی و هدایت و ارشاد این بشریت ارسال می‌فرمایند و در اون جامعه پر از خرافات و بدعت و شرکیات سرورمان علیه السلام مبعوث می‌شوند. و اینجاست که ندای پیغمبر علیه السلام، رسالتش و دعوتش در وهله اول توحید که همان یکتا پرستی می باشد. به مردم می گوید که لا اله الا الله بگویید، قولوا لا اله الا الله تفلحوا. اگر بخواهید رستگار شوید، اگر بخواهید دنیای آبادی داشته باشید و آخرت آبادی داشته باشید، رو آورید به یکتا پرستی، از پرستش و تعظیم این بت‌های مختلف دست بردارید. توجه فرمایید. پس اینجاست که پیامبر علیه السلام به یکتا پرستی، به تبلیغ توحید مکلف شدند و ندایش و پیغامش بگویید لا اله الا الله، یعنی اینکه نیست معبودی به حق جز الله. و قبل از اون خود باری تعالی در مورد خودش، در مورد حقانیت خودش، اثبات وحدانیت خودش آیاتی نازل فرمودند. از جمله این آیات همین است که در مورد خودش گواهی میداد: شهد الله انه لا اله الا هو. بعد میفرمایند والملائکه و اولو العلم قائما بالقسط لا اله الا هو العزیز الحکیم. و این مورد اول که الله ذوالجلال در مورد خودش گواهی میدن. مورد دوم، الله ذوالجلال بعد از این که پیامبر به رسالت مبعوث میفرمایند، او را به قرآن کریم مسلح میکنند به عنوان یک معجزه بزرگ. قرآن کریم بر قلب پاک پیامبر علیه السلام نازل میفرمایند. اینجاست که بعد از نزول قرآن کریم مشرکین قریش اون را انکار میکنند. زمانی که الله ذوالجلال به عنوان یک واحد و به عنوان یک الهی که تنها بایستی پرستش شود منکرند و برای او شریکی قائل می شوند، پس من باب اولاست که همین قرآن کریم که بر محمد مصطفی علیه السلام نازل شده نپذیرند، انکار کنند. برای اونها در واقع قابل بلعیدن نبود. شروع کردند به تهمت‌های مختلف که این پیامبر هذیان میگوید، این پیامبر ساحر است، جادوگر است، این پیامبر شاعر است. هر روز یک تهمتی افترا میکردند و نسبت میدادند به سرور بشریت علیه السلام تا در نهایت این پیغام مهم خودشان برسانند به جامعه، برای اینکه کسی تابع محمد علیه السلام نشود. اما اینجاست که ضمن اینکه مشرکین و قریش قرآن کریم انکار میکنند و تهمت‌های ناروایی نسبت به پیامبر علیه السلام
نسبت میدهند اینجاست که الله ذوالجلال به جهت تسلی خاطر او آیاتی نازل می‌فرماید، در مورد قرآن کریم گواهی میدهد و به پیامبرش میگوید که بگذار آزاد باشند، هر چی بخواهند بگویند، اما نمیتوانند لطمه‌ای به قرآن کریم و به رسالتت وارد کنند، نمیتوانند شبهه‌ای وارد کنند. چرا که اون کسی این قرآن کریم بر تو نازل فرموده که خالق بشریت می باشد. اون کسی این قرآن کریم بر تو نازل کرده و تو را به رسالت مکلف نموده که الان هم در مورد همین قرآن کریم گواهی میدهد. و اینجاست که میفرمایند که لکن الله یشهد بما انزل الیک انزله بعلمه. به پیامبر علیه الصلاة و السلام میفرمایند که اگر مشرکین قریش قرآن کریم انکار کنند باکی نیست، این الله ذوالجلال، اون کسی که قرآن نازل کرده، گواهی میدهد که قرآن نازل کرده بر توی محمد. و همچنین این قرآن به علم الله ذوالجلال نازل شده، به حکمتش، به علمش، به دانشش، به امرش. و همچنین والملائکة یشهدون و کفی بالله شهیدا. و همچنین فرشتگان گواهی میدهند که این قرآن از جانب الله به پیغمبرش نازل شده. چرا که واسطه این وحی، واسطه بین الله ذوالجلال و بین پیغمبرش فرشتگان می باشند، فرشته وحی می باشند، جبرائیل علیه السلام می باشند. این جبرائیلی که در قرآن کریم به عنوان امین ملقب شده است. پس این مورد دوم. و همچنین مورد سوم، الله ذوالجلال با توجه به اینکه به پیغمبرش میفرمایند که من الله گواهی میدهم که این قرآن کریم نازل کردم بر توی بندم، و همچنین فرشتگان من این گواهی میدهند. حال برای تزکیه فرشتگان خود الله ذوالجلال هم آیاتی در مورد فرشتگان نازل میفرمایند. گواهی میدهد الله ذوالجلال که این فرشتگان در خدمت باری تعالی می باشند، تابع اوامر الله ذوالجلال می شوند. این فرشتگان سرپیچی و نافرمانی نمی کنند. یعنی اینکه الله ذوالجلال همین گواهیش در مورد همین فرشتگان تزکیه است برای اونها. و میفرمایند که وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مکرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. و مشابه این آیات زیادی داریم. بعضی از معاندین و از طوایف مختلف فرشتگان را به الله ذوالجلال نسبت دادند، برای اینکه این فرشتگان فرزندان الله ذوالجلال می باشند. و قالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه، منزه است، منزه و پاک است باری تعالی، چگونه فرزندی برای خود اتخاذ می کند؟ اینجاست که بل عباد مکرمون، بلکه این فرشتگانی که به عنوان فرزند برای من الله نسبت می دهند، اینها مخلوقاتی هستند گرامی شده، من اونها را خلق نمودم. پس اینجاست که الله ذوالجلال طبیعت و خلقت فرشتگان بیان می‌فرمایند که اینها بندگانی هستند، مخلوقاتی هستند که گرامی شدند، مکرمند و ضمناً تابع اوامرند. لا يسبقونه بالقول و هم بأمره یعملون. هیچ وقت نافرمانی نمی کنند، سرپیچی نمی کنند. اینها تابع اوامر الله ذوالجلال می باشند.
پس این است که این یک نوع گواهی است از جانب الله ذوالجلال برای فرشتگان، اونها را معرفی می‌فرمایند برای جامعه اون روزی که زندگی می‌کردند، معاصرت داشتند با پیامبر علیه الصلاة و السلام و معاند بودند و مخالف بودند و هر گونه در واقع دعوت پیامبر علیه الصلاة و السلام رد می‌کردند، قرآن رو رد می‌کردند. اینجاست که الله ذوالجلال برای اونها معرفی می‌فرمایند و همین معرفی که الله ذوالجلال 15 قرن گذشته برای مشرکین قریش این خطاب داشتند و این خطابی که به عنوان تأیید، مهر تأیید و به عنوان گواهی برای پیامبرش آیاتی نازل فرموده، همین آیات کریمه ثابت می باشند، قابل تغییر نیستند و به عنوان یک قانون ثابت الهی برای کل بشریت به عنوان یک قانون مناسب می باشد و همینطور تا روز قیامت. پس اینجاست که همین مبحث مهم فرشتگان، آیاتی در مورد اونها از جانب الله ذوالجلال به عنوان گواهی برای اونها نازل شده و همچنین در مورد جبرائیل علیه السلام که فرشته وحی می باشد و این قرآن کریم از جانب الله بر پیغمبر نازل فرمودند، میفرمایند که انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین و در جای دیگر او را به امین معرفی هم میفرمایند. پس اینجاست که فرشته وحی فرشته است امین از جانب الله ذوالجلال به عنوان واسطه و به عنوان کسی که پیغام الهی به پیغمبرش میرساند. امیدواریم که الله ذوالجلال به همه بندگان لطف و عنایت بفرمایند و تابع قرآن کریم و سنت پاک نبوی باشیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.